اگه میخواین به بهترین و ساده ترین شکل ممکن با یکی از مؤثرترین تکنیک‌های پرورش خلاقیت آشنا بشین، تا آخر این ویدیو همراه من باشین. به نام آفریننده عشق، درود بر شما همراهان ارزشمندم. سیده هما عقیلی هستم و اینجا پرژنه. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو جذاب دیگه از کانال پرژن. از اینکه ویدیوی ما رو برای تماشا انتخاب کردید و اونو با دوستانتون به اشتراک میذارید صمیمانه ازتون سپاسگزارم. امروز قراره یک ویدیو جذاب و کاربردی در رابطه با تکنیک‌های پرورش خلاقیت براتون ارائه کنم. فرقی نمیکنه تو چه موقعیت اجتماعی باشین. در هر صورت اگر میخواید به یک ورژن بهتری از خودتون برسید، این ویدیو میتونه براتون بسیار کاربردی باشه. بریم تا با این تکنیک آشنا بشیم. ارائه من 5 قسمت داره. در قسمت اول شما با پلتفرم یادگیری آشنا میشید. در قسمت دوم مفهوم خلاقیت رو براتون کاملا توضیح میدم. در قسمت سوم مدل و فرایند خلاقیت رو از دیدگاه آقای گیلفورد بررسی میکنیم. در قسمت چهارم تکنیک 6 کره تفکر رو با یک مثال در آموزش پرورش براتون توضیح میدم و در قسمت پنجم به اون مهارت‌های فردی میپردازیم که بر اثر استفاده از این تکنیک میتونه در افراد شکل بگیره. در ویدیو قبلی براتون گفتم برای اینکه بتونیم یک ارائه قوی و منسجم داشته باشیم، حتما باید براش پلتفرم یادگیری رو تعریف کرده باشیم. راهبرد یادگیری ما در این پلتفرم یادگیری ترکیبیه. الگوی یادگیری ما تماتیک و زمینه محوره. رویکرد یادگیری ما سازنده گراییه. هدف ما توسعه مهارت خلاقیت و محتوایی که میخوایم استفاده کنیم باید ظرفیت خلق ایده رو داشته باشه. روشی که استفاده میکنیم روش ایفای نقشه و تکنیکی که درش به کار میره تکنیک کار تیمیه. رسانه‌ای که استفاده میشه استوری یا داستان هست و ابزار سنجش ما شبیه سازی موقعیته. برای ارزشیابی به شیوه عملکردی عمل میکنیم از نوع نمونه و محصول یادگیری ما که برونداد واسطه‌ای هست خلاقیت و نوآوری خواهد بود. فراورده یادگیری، تفکر خلاق و پیامد یادگیری مثل همیشه تربیت شهروند تمام ساحتی هست. در بخش دوم مفهوم خلاقیت رو با هم دیگه مرور میکنیم. اگر بخوام یک تعریفی از خلاقیت ارائه بدم باید بگم خلاقیت یک فرایند ذهنیه که میتونه ایده های نو و راه حل‌های منحصر به فرد برای حل یک مسئله یا تولید یک موقعیت جدید باشه. ویژگی‌هایی که افراد خلاق دارن این که انعطاف پذیر هستن، یعنی میتونن ایده هاشون رو تغییر بدن. ابتکار دارن در ایده هایی که دارن، ایده ها نو و خلاقانه هست. سیالی جزو یکی از ویژگی اصلی ذهن افراده، یعنی میتونن تعداد زیادی ایده رو ارائه بدن. بصیرت یعنی این که میتونن از ارتباط پنهان بین مفاهیم درک درستی داشته باشن و ریسک پذیری هم جزو یکی از ویژگی‌هاشونه، به این صورت که حتی اگر در خصوص نتیجه یک کاری اطمینان لازم رو نداشته باشن برای پذیرش اون ایده آمادگی دارن. اهمیت مهارت خلاقیت در زندگی اجتماعی تو تمامی ابعاد بروز و ظهور پیدا میکنه، چون خلاقیت یک مهارت شهروندیه. اما اگر بخوام ویژه‌تر بهش بپردازم، خلاقیت میتونه هم روی ابعاد شخصی زندگی انسان ها تاثیر بذاره از طریق تقویت اعتماد به نفسشون و انعطاف پذیری و خودآگاهیشون، هم میتونه روی ابعاد سازمانی زندگی افراد تاثیر بذاره و اون رو بهبود ببخشه. زمانی که دارن کار تیمی میکنن، زمانی که دارن بهره‌وری سازمانی که درش کار میکنن افزایش میدن، خلاقیت میتونه بهشون کمک کنه و به لحاظ اجتماعی هم چون میتونه رو مهارت‌های ارتباطیشون تاثیر بذاره و هوش هیجانیشون رو تقویت کنه، میتونه موضوع مهمی تلقی بشه. چالش‌هایی که افرادی که خلاق هستن ممکنه باهاش مواجه بشن، بخشش به خاطر اینه که در محیط مورد قضاوت قرار میگیرن و امکان طرد شدن وجود داره، بنابراین ترس از ابراز عقیده دارن. خیلی جاها به لحاظ فرهنگی و اجتماعی مورد حمایت قرار نمیگیرن و از طرف محیط طرد میشن و باهاشون مخالفت میشه. در خیلی از جاها
محیط دارای ثبات هست، در مقابل تغییر مقاومت میکنه و میخواد وضعیت موجودش رو حفظ کنه. بنابراین اون چارچوب‌های سنتی از بروز خلاقیت در افراد جلوگیری میکنه. و یکی از موضوعاتی که خیلی مطرح هست این که به خلاقیت نگاه تک‌بعدی دارن و فکر میکنن که فقط افراد خاصی نابغه هستن و اونها میتونن خلاق باشن، مثل هنرمندان، دانشمندان، مبتکران و طراحان، و برای تلاش و کوشش افرادی که به دنبال پرورش خلاقیت‌های خودشون هستن جایگاهی براشون قائل نمیشن. به لحاظ مبنای علمی ما روی نظریه خلاقیت گیلفورد کار میکنیم. گیلفورد یک روانشناس و نظریه پرداز بزرگ روانشناختی بوده و در زمینه هوش و خلاقیت دیدگاه‌های معتبری داره که در قسمت مدل کامل در رابطه باهاش توضیح خواهم داد. قبل از اینکه وارد بخش سوم ارائه‌ام بشم، دوستم در رابطه با یک مفهوم در پرانتز مقدار بیشتر باهاتون صحبت کنم. این مفهوم بسیار مرتبط هست با مفهوم خلاقیت. خیلی جاها به اشتباه به جای خلاقیت استفاده میشه. میخوام فرق بین مفهوم نوآوری و خلاقیت رو بهتون بگم و اینکه در کجا و به چه شکلی ازش استفاده کنیم. در تعریف خلاقیت من براتون گفتم که خلاقیت فرایند ذهنی تولید ایده ها و راهکارهای منحصر به فرده. این تعریف هیچ الزامی برای عمل یا اجرا ایجاد نمی‌کنه، در صورتی که ما خیلی از جاها اون ایده ها رو تبدیل به یک محصول ارزشمند و قابل ارائه می‌کنیم. در این صورت خلاقیت تبدیل به نوآوری شده. پس هر وقت فرایند ذهنی تبدیل به یک فرایند عملیاتی بشه و ایده خلاقانه رو تبدیل کنه به یک محصول یا خدمات ارزشمند عملی، اون وقت میگیم ما وارد مرحله نوآوری شدیم. پس مفهوم نوآوری میتونه مکمل خلاقیت باشه، اما اینها جایگزین هم دیگه نمیشن. در بخش سوم ارائه‌ام میخوام در رابطه با مدل و فرایند خلاقیت از دیدگاه آقای گیلفورد صحبت کنم. همونطور که خدمتتون عرض کردم، گیلفورد یک روانشناس شناختیه. بنابراین برای مدلی که ارائه میده از تفکر به عنوان عنصر شناختی و از یه سری توانایی‌های شناختی به عنوان اصول در مدلش استفاده میکنه. تفکری که آقای گیلفورد روش تمرکز داره دو نوع تفکر هست. یک نوع تفکر واگراست و نوع بعدی تفکر همگرا. در تفکر واگرا ما از یک نقطه به تعداد زیادی مفهوم و ایده جدید میرسیم، اما در تفکر همگرا ما بر روی یک مسئله تمرکز میکنیم و به دنبال بهترین راه حل میگردیم. تفکر واگرا میتونه ایده های متعدد تولید کنه، مبتنی بر انعطاف پذیری ذهنیه و تفکر خارج از چارچوب داره. اما تفکر همگرا روی حل مسائل خاص تمرکز داره، منطقی و تحلیلیه و از اطلاعات موجود به بهترین شکل برای تحلیل وضعیت استفاده میکنه. توانایی شناختی که در مدل آقای گیلفورد هست 6 مورد هست. مورد اول سیالی که بر توانایی تولید ایده های فراوان در مدت زمان کم تاکید میکنه. توانایی انعطاف پذیری که بر توانایی تغییر مسیر تفکر تاکید داره. اصالت که بر توانایی تولید ایده های با کیفیت تمرکز میکنه. دقت یا جزئی‌نگری که بر تکمیل ایده ها تمرکز داره. غنی‌سازی که بر ترکیب ایده ها و به دست آوردن ایده جدید و ارزیابی که بر توانایی سنجش ایده ها و انتخاب بهترین راه حل تمرکز میکنه. خب پس همونطوری که متوجه شدید مدل آقای گیلفورد در بحث خلاقیت مبتنی بر دو نوع تفکر همگرا و واگرا و 6 اصل شناختی سیالی، انعطاف پذیری، اصالت، دقت، غنی‌سازی و ارزیابی هست که اگر اینها رو بخوایم در یک هرم مورد بررسی و تحلیل قرار بدیم به عنوان هرم خلاقیت، سیالی و انعطاف پذیری به عنوان 2 تا اصل که قرار ایده‌های متنوع و با کیفیت تولید کنن در کف هرم قرار میگیرن. اصالت و دقت که قرار ایده ها رو تکمیل کنن و اونها رو با هم ترکیب کنن در قسمت میانی هرم قرار میگیرن و غنی‌سازی و ارزیابی که قرار
ایده‌های نهایی خلاقانه رو تولید کنن و از بینش بهترین رو انتخاب کنن در بالاترین سطح از هرم قرار میگیرن و هر چقدر که از سطح پایین هرم به سمت بالای هرم حرکت میکنیم در این صورت امکان اینکه ایده‌های خلاقانه داشته باشیم بیشتره. تمامی اصولی که ازش نام بردم از طریق آزمون‌های قابل ارزیابی هستند که این آزمون‌ها رو آقای گیلفورد طراحی کرده و ازش برای ارزیابی توانایی شناختی استفاده میکنه. نکته که خیلی مهمه و باید بهش توجه کنیم اینه که در بحث خلاقیت ما به هر دو تفکر نیاز داریم، هم به تفکر واگرا هم به تفکر همگرا. ارتباطشون هم به این شکل است که اگر بخوایم به صورت یک فرآیند بهش بپردازیم، باز هم از نظر آقای گیلفورد در اولین مرحله آماده سازی ما نیاز به تفکر همگرا داریم برای اینکه بتونیم اطلاعات واقعی رو مورد تحلیل قرار بدیم و وضعیت موجود رو ارزیابی کنیم. در مرحله دوم که گام دوم تولید ایده هست، ما نیاز به تفکر واگرا داریم که بتونه با 3 ویژگی سیالی، انعطاف پذیری و اصالت تعداد زیادی ایده های متنوع رو در مدت زمان کمی تولید کنه. در مرحله سوم که مرحله ترکیب و تلفیق ایده ها هست، اینجا باز هم تفکر همگرا قراره به کمک ما بیاد و با دقت و جزئی نگری ایده ها رو تکمیل کنه و به سمت ایده ها بهتر بره و با غنی‌سازی به ترکیب ایده ها بپردازه. اما در گام چهارم که گام ارزیابی هست، ما دوباره به تفکر همگرا نیاز پیدا میکنیم برای اینکه بتونیم بهترین ایده که هم عملی و پاسخگو باشه رو از بین ایده ها انتخاب کنیم و برای مرحله آخر که مرحله پیاده سازی هست آمادش کنیم و بتونیم با استفاده از 3 عامل محیط مناسب، منابع مورد نیاز و حمایت‌های فرهنگی اجتماعی ایده مد نظرمون رو اجرا کنیم. نکته اصلی تری که باید بهش دقت کنیم اینه که ما در استفاده از تفکر همگرا و واگرا باید دقت کنیم که هر کدوم اینها مراحل خاص خودشونو دارن. یعنی ابتدا ما باید از تفکر واگرا استفاده کنیم برای اینکه ایده های متنوع و فراوون داشته باشیم با کمیت بالا، اما هر چقدر که جلوتر میریم باید از تفکر همگرا استفاده کنیم برای اینکه بتونیم از بین اون ایده هایی که ترکیب شدن و ایده های بیشتری تولید شده از بین اون ایده ها بهترین ها رو انتخاب کنیم و برای اجرا اقدام کنیم. استفاده از این 2 تفکر به طور همزمان ممکنه به کیفیت کار لطمه بزنه و این روند در مراحل اجرا میتونه کمک کنه برای اینکه فراورده نهایی ما از کیفیت بالاتری برخوردار باشه. میریم به بخش 4مون که اصلی ترین بخش همون هست، تکنیک های پرورش خلاقیت. تکنیک ها همون فنونی هستن که میتونن به ما کمک کنن برای اینکه تفکرات محدودمون رو بشکنیم، قالب ها رو بشکنیم، از تفکرات عادی و روزمره خارج بشیم، محدودیت ها رو کنار بذاریم و به حالت آزاد ایده ها دسترسی پیدا کنیم. حالا تکنیک های پرورش خلاقیت تعدادشون خیلی زیاده و من جدولش اینجا تا اونجایی که تونستم براتون فراهم کردم و در یک دسته‌بندی میتونیم بگیم تکنیک های پرورش خلاقیت میتونن گروهی باشن یا فردی باشن یا ترکیبی از تکنیک های گروهی و فردی. مثلا تکنیک باران مغزی و یورش فکری میتونه گروهی باشه و تکنیک مثلا توهم خلاق میتونه فردی باشه، اما تکنیک نمودار استخوان‌ماهی میتونه هم گروهی اجرا بشه هم فردی اجرا بشه. با توجه به مدت زمانی که من در اختیار دارم فقط یکی از تکنیک‌ها رو امروز براتون توضیح میدم. یه تکنیک رو قبلا براتون توضیح دادم در روش تدریس به نام تکنیک فاینمن در ویدیوی قبلی که تکنیک پرورش خلاق نبوده بلکه تکنیک یادگیری عمیق بوده، اما تکنیکی که امروز میخوام براتون کار کنم با توجه به موضوعی که انتخاب کردیم تکنیک پرورش خلاق 6 کلاه تفکر هست. علت انتخابم این بوده که این تکنیک دامنه کاربردش بسیار وسیعه، چه در سازمان‌ها، چه در محیط‌های آموزشی، چه در کارگاه‌های منابع انسانی. خیلی جاها شما میتونید از این تکنیک استفاده کنید. خب تکنیک 6 کلاه تفکر توسط آقای ادوارد دوبونو طراحی شده
این تکنیک قرار کمک کنه به اینکه افراد یاد بگیرن که برای حل یک مسئله باید از زوایای متفاوت به موضوع نگاه کنن. برای نماد از 6 کلاه استفاده کرده که هر کلاه یک نقش رو برای اجرا کننده تداعی میکنه. کلاه آبی نقش سازماندهی و برنامه‌ریزی رو به عهده داره. کلاه سبز تفکر خلاق رو به عهده داره. کلاه قرمز نقش احساسات و غرایز رو بازی میکنه. کلاه زرد تفکر مثبت رو اجرا میکنه. کلاه سیاه تفکر منطقی و کلاه سفید نقش جمع‌آوری اطلاعات رو به عهده داره. باید کاملا با ویژگی این 6 کلاه تفکر آشنا بشیم تا بتونیم به خوبی اونو در کلاس یا در محیط‌های آموزشی یا در سازمان‌های مدیریتی اونو اجرا کنیم. کلاه سفید نماد کامل بی‌طرفیه. تمرکزش روی اطلاعات واقعی و حقایقه. هدفش اینه که اطلاعات عینی و واقعی رو جمع‌آوری و تحلیل کنه. سوالش اینه چه اطلاعاتی در حال حاضر داریم؟ کلاه قرمز نماد تفکر احساسیه. تمرکزش روی احساسات و واکنش‌های غریزی هست. هدفش اینه که احساسات خودش رو بدون هیچ گونه توجیه منطقی ارائه کنه و سوال اصلی که میپرسه اینه که احساس من در رابطه با این موضوع چیه؟ سومین کلاه سیاهه که نماد تفکر انتقادیه. این کلاه قراره در رابطه با مشکلات، خطرات و چالش‌ها صحبت کنه و هدفش شناسایی نقاط ضعف و تهدیدهای مربوط به اون موضوعه و سوالی که از خودش میپرسه اینه که خطرات احتمالی که این موضوع میتونه داشته باشه چه چیزهایی هست. کلاه زرد نماد تفکر مثبته، قراره به مزایا، فرصت‌ها و نتایج مثبت بپردازه. هدف اصلیش ارائه نقاط قوت و فرصت‌های مربوط به اون موضوع هست و سوالی که از خودش میپرسه اینه که این موضوع میتونه چه مزایایی برای ما داشته باشه. کلاه سبز نماد تفکر خلاقه، تمرکزش رو نوآوری‌ها و ایده‌های جدید و راه حل‌های خلاقانه است. هدفش اینه که بیاد یه سری راه حل‌های جایگزین و منحصر به فرد در رابطه با اون موضوع بده که معمولا خارج از چارچوب هستن و سوالی که از خودش میپرسه اینه که چه ایده‌هایی میشه ارائه داد برای اینکه وضعیت نسبت به قبل بهتر بشه. و کلاه آبی نماد تفکر مدیریتیه، تمرکزش روی سازماندهی و مدیریت فرآیند تفکر هست. هدفش هدایت به تصمیم گیری و ترکیب دیدگاه است که یک دیدگاه نهایی جامع خواهیم داشت و سوالی که از خودش میپرسه اینه که گام بعدی ما چیه؟ قول بدم یه مثال براتون بزنم. مثالی که براتون انتخاب کردم تأثیر شبکه‌های اجتماعی در فضای مجازیه. فرض میکنیم شما دبیر مطالعات اجتماعی هستید یا مدرس کارگاه آسیب‌های اجتماعی یا چیزایی توی این مقوله و میخواید با مخاطبینتون در رابطه با تأثیر شبکه‌های اجتماعی در فضای مجازی بر روابط انسانی با استفاده از تکنیک 6 کلاه تفکر کارگاه یا جلسه آموزشی رو اداره کنید. در درجه اول کاری که میکنید اینه که رنگبندی ها رو کاملا مشخص میکنید و مدیر مجموعه که نقش کلاه آبی رو اجرا میکنه باید مشخص بشه. وظایفش رو بهش گوشزد میکنید و کلاه آبی باید در رابطه با موضوعی که قرار ارائه بشه توضیحاتی رو برای اعضا بده. کاملا توضیح باید شفاف و قابل تحلیل و درک باشه در رابطه با زمانی که دارن و اینکه به چه صورت به چه ترتیبی باید کار ارائه بشه توضیحاتی رو میده و تیم رو برای ارائه آماده میکنه. فرض میکنیم من کلاه آبی هستم، شروع میکنم نقش خودم رو ارائه میکنم. موضوع امروز ما تأثیر شبکه‌های اجتماعی در فضای مجازی بر روابط انسانیه. ما 40 دقیقه وقت داریم. هر عضو هستیم میتونه 5 تا 7 دقیقه در رابطه با موضوعی که داره صحبت بکنه. بیشتر روی خود موضوع تمرکز کنید و بر اساس نقشی که دارید در رابطه با موضوع توضیحاتتون رو ارائه کنید. لطفاً خارج از موضوع صحبت نکنید و بیشتر از زمانی که در اختیارتون قرار داده شده صحبت نکنید.
دومین کلاهی که قرار صحبت کنه کلاه سفیده که قرار بی‌طرف باشه و یه سری اطلاعاتی رو که کاملا حقیقی و واقعی هست ارائه کنه. کلاه سفید میتونه بگه خودش رو معرفی کنه، من کلاه سفید هستم و قرار در رابطه با اطلاعاتی که در زمینه تاثیر شبکه‌های اجتماعی در فضای مجازی و روابط انسانی داره توضیح بدم. از نظر کلاه سفید تعداد زیادی از مردم از شبکه‌های مجازی استفاده میکنن. بنابراین ایشون آمار میگه 70% از مردم در شبکه‌های مجازی فعال هستن، چت میکنن، گفتگو میکنن، کسب و کار دارن، آموزش آنلاین دارن. اما 40% از اونها توضیح میدن از اینکه در فضای مجازی هستن احساس انزوای اجتماعی میکنن. از طرف دیگه آمار کسب و کارهای آنلاین و آموزش‌های آنلاین در طول سالهای اخیر گسترش پیدا کرده. کلاه بعدی که قرار نقشش رو ارائه کنه کلاه قرمزه. کلاه قرمز قرار احساسات خودشون رو بدون اینکه نیازی باشه هیچ دلیل منطقی داشته باشه ارائه کنه. من کلاه قرمز هستم، به نظر من فضای مجازی کمک کرده که من دوستای قدیمی رو پیدا کنم، باهاشون ارتباط تصویری داشته باشم، خیلی راحت شده ارتباطات ما. از طرف دیگه فکر میکنم که فضای مجازی فضایی شده که در اون افراد خود واقعیشون رو نشون نمیدن، خیلی جاها ممکنه دروغ بگن، خیلی جاها ممکنه سر همدیگه کلاه بذارن. کلاه بعدی که قراره در رابطه با موضوع صحبت کنه کلاه سیاه. همونطور که گفتیم کلاه سیاه نماد تفکر انتقادیه و فقط قراره در رابطه با نقاط ضعف و تهدیدها صحبت کنه. من کلاه سیاه هستم. به نظر من فضای مجازی نه فقط کمکی به ما نکرده بلکه بسیار آسیب زننده بوده. فضای مجازی باعث شده افراد راههای کلاهبرداری بیشتری رو یاد بگیرن و خطرات بیشتری افراد رو تهدید میکنه. حتی تعاملاتی هم که هست تعاملاتی کیفی نیست، خیلی سطحی و زود گذره. فضای مجازی میتونه اعتیاد آور باشه، خیلی جاها ممکنه کسب و کارها شکست بخوره و افراد به شدت دچار مشکلات مالی بشن. بعد از کلاه سیاه نوبت کلاه زرده که تمرکزش بر تفکر مثبته و قرار نقاط مثبت و فرصت‌ها رو بگه. من کلاه زرد هستم. به نظر من فضای مجازی و شبکه‌های ارتباطی خیلی خوب تونسته تعاملات ما را قوی تر کنه. خیلی از کسانی که دوستان قدیمی بودن، فراموش شده بودیم و همدیگر رو پیدا نمی‌کردیم، تونستیم تو فضای مجازی همدیگر رو پیدا کنیم. خیلی از تکنیک‌ها و فنون کسب و کار رو من یاد گرفتم. تونستم تو خیلی از وبینارهای آموزش مجازی شرکت کنم. پلتفرم‌هایی هستن که خرید رو برای من بسیار آسان کردن. من به راحتی میتونم به اطلاعات دسترسی پیدا کنم و سرعت به دست آوردن اطلاعات خیلی خیلی نسبت به قبل بیشتره. من به راحتی میتونم تو فضای مجازی مطالعات خوبی داشته باشم. کلاه بعدی که قراره نقش خودش رو ایفا کنه کلاه سبزه. کلاه سبز نماد تفکر خلاقه و قراره یه سری راهکارهای جایگزین در رابطه با وضعیت موجود و موضوع مد نظر بگه. من کلاه سبزم. به نظر من میتونیم پلتفرم‌هایی رو طراحی کنیم که این پلتفرم‌ها کمک کنه برای اینکه ارتباطات و تعاملات افراد نه فقط قوی تر بشه بلکه تبدیل بشه به رویدادهای محلی و بومی. ما میتونیم رویدادهایی رو طراحی کنیم در این پلتفرم ها که افراد رو دعوت کنه در اون رویدادهای فرهنگی بومی شرکت کنن، یا خیلی از پلتفرم های اجتماعی دیگه که افراد بتونن در اون مباحثی رو که به لحاظ آموزشی یا فرهنگی دارن با همدیگه به اشتراک بذارن و انگیزه بیشتری پیدا کنن، شناخت بهتری از همدیگه پیدا کنن. ما میتونیم از طریق فضای مجازی مسائل رو به صورت قانونمند پیش ببریم تا میزان کلاهبرداری به شدت کاهش پیدا کنه و افراد بتونن ارتباطات ایمن‌تری رو با هم دیگه داشته باشن. کلاه بعدی که قراره صحبت کنه کلاه آبیه. البته کلاه آبی ابتدای بحث هم ورود پیدا کرده بود، در طول مسیر هم ورود داشت برای اینکه کنترل و هدایت کنه بحث رو و در پایان نقش اساسی رو باز دوباره کلاه آبی اجرا میکنه. کلاه آبی نماد تفکر مدیریتیه، باید مجموعه رویکردها و دیدگاه‌ها رو کنار هم بذاره و از ترکیب اونها به یه دیدگاه جامع و یه تصمیم گیری نهایی در رابطه با موضوع مد نظر برسه. من کلاه آبیم، با
استفاده از مجموعه صحبت‌ها و رویکردهایی که شما داشتید متوجه شدم که ما میتونیم از شبکه‌های ارتباطی در فضای مجازی به نحو درستی استفاده کنیم که خیلی برای ما مفید باشه، کمک کنه ارتباطات قوی‌تری داشته باشیم، کسب و کار قوی‌تری داشته باشیم، آموزش هامون خیلی کیفی‌تر بشه. در این حال باید آگاهیمون و کنترلمون رو انقدر بالا ببریم که از این محیط آسیب نبینیم. به صورت کلی تعادل بین دو تا تعامل فیزیکی و تعامل مجازی میتونه کمک کنه برای اینکه کیفیت زندگی ما بهتر بشه. به این ترتیب یک جلسه 40 دقیقه‌ای ششکلای تفکر شما اجرا کردید. چند تا نکته هست که خیلی باید بهش توجه کنید. یک نکته اینه که شما میتونید حتما تیم هاتون رو شکل مختلف ببندید، مثلا 6 نفره ببندید که هر اعضا یکی از اون نقش رو اجرا کنه، یا مثلا 12 نفره ببندید که هر 2 نفر یک نقش رو اجرا کنن. گاهی اوقات هم که ممکنه شما به جای یک تیم 3 یا 4 تیم داشته باشید و در نهایت شما میتونید تیم ها رو در کنار هم نتایجش رو به اشتراک بذارید. اون وقت در این صورت پلتفرم یادگیری شما علاوه بر روش نمایش خلاق و ایفای نقش داره از روش تدریس همیاری مبتنی بر کارای تیم هم استفاده میکنه و کار کیفی‌تر و بهتر میشه. حتما زمان رو در نظر داشته باشید. اجازه ندید بحث از موضوع اصلی خارج بشه. مثلا وقتی کلاه سیاه داره صحبت میکنه حتما باید روی نقاط ضعف و تهدیدها صحبت کنه، روی موضوعات دیگه نباید صحبت کنه تا بتونید به نتیجه گیری خوبی در زمینه ارائه‌تون برسید. ضمن اینکه حالا زمانی که دارید ششکلای تفکر رو اجرا میکنید بهتره که یک نفر یا یک تیم دیدگاه رو یادداشت کنن تا بتونید زمانی که دارید نتیجه گیری میکنید از اون یادداشت ها استفاده بکنید. اینا نکات کلیدی هستش که در زمان اجرا میتونید بهش بپردازید. حتما همه افراد رو تشویق کنید که در بحث به خوبی شرکت کنن. خب بریم سراغ بخش 5 ارائه‌مون که توسعه مهارت‌های فردیه. همراهان ارزشمندم، زمانی که شما تکنیک ششکلای تفکر رو اجرا میکنید، همونطور که در پلتفرم بهش اشاره کردم، هدف اصلیتون توسعه مهارت خلاقیته. میخواید مهارت خلاقیت رو در افراد تقویت کنید و دیدید که به راحتی میشه به وسیله تکنیک ششکلای تفکر این کارو کرد و مطمئن باشید که برای اینکه ما بتونیم مهارت خلاقیت رو در خودمون و دیگران تقویت کنیم نیازی است واقعا نابغه باشیم. درسته که یه سری افراد به دلایل ژنتیکی یا محیط‌های تربیتی فرهنگی که درش رشد کردن خلاقیت‌های بیشتری از خودشون نشون میدن، اما با استفاده از تکنیک‌های پرورش خلاقیت ما میتونیم همه افراد رو که یه درصدی خلاقیت در وجودشون هست به سمت خلاق‌تر شدن حرکت بدیم و کمک کنیم برای اینکه از این مهارت در زندگی شهروندیشون استفاده کنن و بتونن با آرامش و حال حس بهتری با مسائل زندگیشون مواجه بشن. اما اینکه این تکنیک علاوه بر مهارت خلاقیت دیگه میتونه چه اتفاقاتی رو در افراد رقم بزنه، به راحتی از روی نقش‌هایی که کلاه‌ها اجرا میکنن میتونیم متوجه بشیم. ما در این تکنیک به افراد کمک میکنیم برای اینکه یاد بگیرن قبل از قضاوت آمار و اطلاعات دقیق و بی‌طرفانه در رابطه با موضوع داشته باشن. بهشون کمک میکنیم یاد بگیرن که چطور احساسات و افکار خودشون رو بدون اینکه هیجان خاصی از خودشون نشون بدن مطرح کنن و خیلی به دنبال توجیه اونها نباشن. میتونیم بهشون کمک کنیم که برای یک مسئله هم نقاط مثبتش رو در نظر بگیرن، هم نقاط منفیش رو، هم تهدیدها رو در نظر بگیرن، هم فرصت‌ها رو و تک‌بعدی به قضیه نگاه نکنن و اینکه یاد بگیرن همیشه راه حل‌هایی وجود داره که ممکنه قبلا بهش فکر نکرده باشیم و اینکه میشه با یک کار تیمی و سازماندهی شده به نتایج خیلی بهتری رسید تا به جای اینکه به اون مسئله به لحاظ فردی و شخصی بخوایم نگاه کنیم. اگر شما مدرس دوره‌های منابع انسانی باشید میتونید از این تکنیک برای اینکه بهشون یاد بدین چطور موضوعات سازمانی رو تحلیل کنن استفاده کنن. اگر شما معلم باشید میتونید از این تکنیک به عنوان فنی که میتونه روش تدریستون رو کیفی‌تر کنه استفاده کنید. اگر شما مدرس آموزشی باشید میتونید از این تکنیک برای اینکه مهارت خلاقیت رو در افراد تقویت کنید استفاده کنید و اگر شما مدیر یک سازمان یا مجموعه باشید میتونید از این تکنیک برای حل کردن مسائل پیچیده سازمانتون استفاده کنید. این تکنیک بسیار پرکاربرد و بسیار مؤثر هست و
میتونه لحظه های بهتری رو برای شما چه به لحاظ زندگی شخصی، چه به لحاظ زندگی اجتماعی و چه به لحاظ زندگی شغلی ایجاد کنه. خب شما بازم با من همراهی کردید تا پایان ارائه. این نشون میده برای خودتون خیلی ارزش قائلین، به توسعه فردی و آگاهی شخصیتون اهمیت میدید. من برای اینکه تشکری کرده باشم از شما، چند تا آزمونی که آقای گیلفورد طراحی کرده برای اینکه در کارگاهاتون و در کلاس‌های درس و دانشگاهتون ازش استفاده کنید. این آزمون‌ها رو که آزمون‌های ارزیابی توانایی افراد در استفاده از تکنیک خلاقیت هست، اونها رو براتون داخل کانال تلگرامم قرار میدم. مطمئنم براتون کاربردی است و مورد استفادهتون قرار میگیره. و در پایان مثل همیشه عرض میکنم خدمتتون که یادگیری یک سفر مادام العمره و همه ما مسافران این پرواز هستیم. باید کاری کنیم که در مسیر هم به خودمون و هم به همراهانمون خیلی خوش بگذره و حس خوب و پرخاطره‌ای رو داشته باشیم. تا دیدار بعدی همتون به خدای بزرگ میسپارم، به امید روزهای سرشار از لذت ناب یادگیری. خدا نگهدار همه شما.